شما فکر میکنید چیه که ازدواج رو موفق میکنه؟ سازگاری؟ عشق؟ روابط جنسی؟ استقلال؟ شاید وابستگی یا چیز دیگه‌ای؟ در درس امروز خواهیم شنید که ازدواج یک رابطه مشیتی، دائمی، انحصاری و فراگیره. ابزاری که باعث میشه این تحقق پیدا کنه، گفتگوه. بله. گفتگو ابزاریه که ضامن بقای یگانگیه. بیایید با هم به درس امروز گوش کنیم. گفتیم که گفتگو کردن ابزاری برای حفظ یگانگی و وحدت در این رابطه ازدواجی هست که خدا ترتیب داده. بعدها در مورد سرپرستی فرزندان مطالعه کاملی خواهیم داشت و به بررسی رابطه بین فرزند و پدر و مادر از همون لحظه تولد خواهیم پرداخت و خواهیم دید که این رابطه ای هست که از طرف خدا مقرر شده و ضمن مطالعه سرپرستی در مورد چیزهای مربوط به نحوه جدا شدن این رابطه صحبت خواهیم کرد. به عنوان یک پدر یا مادر خوب شما باید بدونید شروع اون رابطه از زمانی هست که شما اون کودک رو از بیمارستان به خانه میارید. مثلا در اون زمان شما 20 ساله هستید و بعد روزی اون کودک بزرگ خواهد شد و در جایی به دانشگاه خواهد رفت و یا مرحله جدیدی از زندگیش خواهد شد. به هر حال اونها خواهند دانست که باید به فکر خودشون باشن. اونها با خودشون خواهند گفت من هر کاری که بخواهم میکنم و کسی نمیتونه جلوی منو بگیره. شما باید از زمانی که اون کودک در قنداق هست به فکر این باشید که این رابطه ای هست که روزی مقدر هست که جدا بشه. رابطه بعدی یعنی ازدواج کاملا برخلاف این هست. اون مثل اضلاع یک مثلث هست که به جای دور شدن از هم به هم نزدیکتر میشن. شما به عنوان شوهر در گوشه چپ و همسرتون در گوشه راست قرار دارید و این رابطه هیچ شباهتی به رابطه والدین با فرزندان نداره که روزی جدا خواهند شد. قرار نیست رابطه ازدواج به جدایی ختم بشه. رابطه ازدواج روز به روز نزدیکتر و نزدیکتر خواهد شد. حالا شاید این شما را افسرده بکنه. اولین باری که من و همسرم اینو شنیدیم، این به نظر او چیز ترسناکی بود و او رو ناراحت کرد. چون که ما با هم دیگر نزدیک نبودیم. او مشغول ساختن خانواده در یک دنیا بود و من در دنیای دیگر مشغول ساختن پادشاهی بودم و ما به هم نزدیک نبودیم. یک بار واعظ پیری درباره این نظریه هرم یا مثلث با ما صحبت کرد که زن و شوهر چطور به هم نزدیک میشن. اون موقع تابستون بود. اون سال ما او رو دعوت کردیم که به کلیسای ما بیاد و وقتی که او آمد ما بیشتر راجع به این موضوع بازتر بودیم. ما فهمیدیم که یک رابطه زناشویی باید اینجوری باشه. این رابطه مشیتی هست. این رابطه دائمی هست و رابطه انحصاری هست و رابطه فراگیر. ما باید روی این رابطه کار کنیم. خب گفتگو کردن به ما ابزاری میده که میتونیم به وسیله اون روی رابطه ازدواج کار بکنیم. اگر ارتباط نداشته باشیم ابزاری برای کار روی این رابطه نخواهیم داشت. من تعریفی از ارتباطات بهتون دادم و دوباره با همون شروع خواهم کرد. این یک لغتنامه استاندارد برای تعریف ارتباطات است. ارتباطات دادن و گرفتن اطلاعات، پیام‌ها و نظرات است توسط گفتگو، اشارات و یا سایر وسایل. حالا بر اساس تعریف فوق اینجا میتونیم بعضی چیزها رو ملاحظه کنیم. ارتباطات همیشه دو بعد داره. بعد دادن و بعد گرفتن و به این ترتیب برای مشکل ارتباطات هم همیشه دو بعد وجود داره. فرستنده و گیرنده. مشکل میتونه در فرستنده باشه یا میتونه در گیرنده باشه. مشکل ارتباطات حداقل در دو اندازه ظاهر میشن. یک اندازه سکوت هست. مردم میگن هیچ ارتباطی بینشون وجود نداره. این اولین چیزی هست که تقریباً در ابتدای هر جلسه مشاوره گفته میشه. ما با هم هیچ ارتباطی نداریم. البته منظورشون معمولاً اینه که ما با هم صحبت نمی‌کنیم. حالا سکوت همیشه به این معنی نیست که شما مشکل ارتباطات دارید. اما غالباً معنیش همینه. مردم متفاوت هستن. من در صحبت خیلی وسواس دارم و از سکوت خیلی ناراحت میشم. مخصوصاً اگر در حال دادن پیشنهادی هستم، اون وقت اصلاً نمیتونم سکوت رو تحمل کنم. من مثل یک آدم نادان مرتباً وراجی میکنم و به صحبت ادامه میدم. من گاهی این سکوت عمیق رو تحسین میکنم. زمانهایی که
فقط لازمه که من صحبت کنم. من برای نجات زندگی مردم کمک میکنم. من فکر میکنم سکوت مطلق هم کم لطفیه. دوست بسیار خوبی دارم که دندانپزشک است و آرامترین مردی هست که من تا حالا دیدم. یه روز توی سفر با او من مثل یک آدم ابله پشت سر هم صحبت میکردم و به او گفتم تو نمیخوای چیزی بگی؟ او گفت خب بذار یه چیزی بهت بگم. وقتی آب عمیق، آرام و ساکت هست، اما وقتی عمیق نباشه دائما در تلاطمه. دائما صدای خروش اون میاد. البته اون نمیخواست منو برنجونه چون واقعا منو دوست داره. او اونجا نکته ای داشت. میدونید وقتی میگیم رودخانه خروشان معنیش دقیقاً اینه که آب از روی سنگ‌ها جاری میشه و به اونها برخورد میکنه و صدا میکنه. پس اگر شما با یکی از اون افراد عمیق و ساکن ازدواج کردید، این به این معنی نیست که شما مشکل بزرگ ارتباط دارید. یکی از زیباترین راه‌های با هم بودن ارتباط داشتن هست که معنی اصلیش به معنی ارتباط کلامی هست. شما میتونید با هم راحت باشید. لازم نیست که حتما صحبت بکنید تا با هم راحت باشید. ببینید صحبت نکردن همیشه به معنی داشتن مشکل ارتباط نیست. اما اندازه دیگری که مشکل ارتباط به وجود میاد مشاجره هست. اما سایز دیگری که مشکل ارتباط دیده میشه مشاجره هست. شما بدون عصبانی شدن نمیتونید 5 دقیقه با هم صحبت کنید. حالا چیز دیگه‌ای که میتونیم بر اساس تعریف عملی ارتباطات بگیم اینه که چیزی به نام نداشتن ارتباط وجود نداره. ما همیشه با هم ارتباط داریم، اما مسئله اینه که چه ارتباطی داریم. چطور ارتباط برقرار میکنیم؟ اما همیشه ارتباط داریم. همونطور که در تعریف ارتباطات گفتیم، این میتونه با صحبت، اشاره و یا هر چیز دیگه‌ای باشه. سکوت برای تحقیر نوعی از ارتباط هست و این به معنی این هست که شما مشکل برقراری ارتباط دارید. اگر همسر شما به خاطر اینکه او رو ناراحت کردید سکوت کرده، این سکوت نوعی تحقیر هست. خانمی که همسرش غالبا این کار رو میکرد میگفت شما باید وقتی او صحبت نمیکنه واقعاً باید به او از نزدیک گوش کنید. چون اون موقع او داره چیزی میگه. یه روز وقتی شبانه یک کلیسای کوچک بودم و صمیمانه با همه ارتباط برقرار میکردم، کسی به من تلفن زد و گفت فکر میکنم بهتره بری و زن منو ببینی، او خیلی ناراحته. گفتم چرا فکر میکنی او ناراحته؟ گفت وقتی داشت سوار ماشین میشد چوب گلف منو از ماشین بیرون انداخت و وقتی به او گفتم کجا میری جواب داد میرم گلف بازی کنم. از او پرسیدم فکر میکنی او با پرت کردن چوب گلف میخواسته به تو پیغامی بده؟ او جواب داد بله اینطور فکر میکنم. من گفتم کاملا امکان داره. او داشت اونجا چیزی به تو میگفت. شاید باور نکنی، اما من بارها سوراخ‌های روی دیوار دیدم فقط به این خاطر که مردی به دیوار مشت کوبیده بود. و معمولاً هم این سوراخ‌ها همیشه روی دیوار اتاق خواب بودن. میدونید این نوعی حرف زدنه. فکر نمی‌کنید این یک نوع ارتباطه؟ از طرف دیگه یه لبخند، دست روی شانه گذاشتن، بغل کردن، اشک ریختن، همه اینها برقراری ارتباطه. چیزی به نام نداشتن رابطه وجود نداره. گاهی شما از طریق حرکات ارتباط برقرار می‌کنید اما میتونه ارتباطی گویا باشه. فرانسیس آسیسی یکی از قهرمانان منه. او میگفت در همه چیز مسیح رو موعظه کنید. جایی که قطعاً لازم باشه از کلمات استفاده کنید. من فکر میکنم این گفته زیباییه. حالا میتونیم در مورد برقراری ارتباط بر اساس این رابطه به یک نتیجه گیری برسیم. اولاً برقراری ارتباط چیزی که گفته میشه نیست. چیزی که شنیده میشه نیست هست. شاید این چیزی نبوده که او گفته. این چیزیه که طرف مقابل برداشت کرده. برقراری ارتباط چیزی که گفته شده نیست. میتونه برداشتی از حرکات و چیزهایی مثل اون باشه. برقراری ارتباط لزوماً چیزی که گفته شده نیست. اون میتونه چیزی باشه که مردم میخوان بشنون. من شیفته این هستم. من از توانایی مردم حیرت میکنم که اونها چطور میتونن چیزی رو که میخوان بشنون. مهم نیست که کلمات چی بوده. همینطور میتونیم دیدگاه‌هایی با توجه به تعریفی که کردیم در مورد برقراری ارتباط به دست بیاریم. ما یک استاد سخنرانی داشتیم. یه بار او وارد کلاس شد که کلاس کاملا هرج و مرج بود. سر و صدا خیلی زیاد بود و همه با صدای بلند صحبت می‌کردن. او به پشت تریبون رفت و با دستش محکم روی تریبون کوبید. اون مثل صدای یک تفنگ بود و همینطور که دستش رو روی میز می‌کوبید گفت الان می‌خوام درست وسط جهنم باشم.
و بعد سالن کاملا ساکت شد. تمام کلاس تحت کنترل او در اومد و بعد به ما توضیح داد که چی کار کرده بود. او می گفت 7% از مکالمه کلمات هستند. 55% تأکید بر روی کلمات هست و 38% زبان اشاره هست که با کلمات گفته شده همراهی میکنه. او گفت من میخوام وسط جهنم باشم. این کلاس رو کنترل نکرد. اگر مردم چیزی رو که او گفته بود عمل میکردن باید کاملا برعکس میشد. بلکه این تأکید او بر این کلمات بود که کلاس رو آروم کرد. منظور او از گفتن این کلمات این بود که بگه من میخوام این کلاس نظم بگیره و بعد با کف دستش ضمن گفتن حرفش بر روی میز کوبید و به قول او 38% هم این بود. به این جمله فکر کنید. یک زن بدون شوهرش گم شده هست. معنیش رو فهمیدید؟ حالا دوباره بهش فکر کنید. حالا من جمله رو طور دیگه ای میگم و معنی اون تغییر میکنه. آماده هستید؟ یک زن بدون شوهرش گم شده است. چه چیزی معنی جمله رو تغییر داد؟ لحن ادای جمله معنی جمله رو تغییر داد. خب تمامی این نوع چیزها در گرو یک تعریف کوتاه هست که شما از دیکشنری وبستر میتونید پیدا کنید. برقراری ارتباط، دادن و گرفتن اطلاعات، پیام و نظرات به وسیله صحبت، اشاره و یا سایر چیزهاست. حالا متخصصین میگن که سطوح مختلفی از برقراری ارتباط هست. یک سطح قطع کامل ارتباط هست که در اونجا شما کلمات مبتذلی به کار میبرید که هیچ چیزی رو به طرف مقابل انتقال نمیدید. بعد اطلاعات واقعی هست. نظریاتی در مورد هوا، اخبار، حوادث که چیزهایی رو در میون میذاره که شما میدونید. بعد نظرات و ملاحظات درباره چیزایی هست که برای شما مهمه. این در میون گذاشتن چیزی هست که شما به اون فکر میکنید. این صحبت رو گرم میکنه. بعد احساسات و عواطفی هست که با شور و حرارت نشون میدید. این نشون میده که احساس شما در مورد چیزهایی که براتون مهمن چیه. این بالاترین سطح از گفتگو هست. بعد اون صحبت‌های صمیمانه هست درباره اینکه شما کی هستید، کجا هستید و فکر میکنید باید کجا باشید. این صحبت کردن از خودتون هست و سطح بالاتری از گفتگو هست. در ازدواج‌های مسیحی چون قرار هست که ما بر طرف مقابل تمرکز کنیم، وقتی میگید که شما فکر میکنید همسرتون کی هست و فکر میکنید که همسرتون چی هست و کجا هست و باید کی، چی و کجا باشه و شما دوست دارید ببینید او در کجا هست، من فکر میکنم این هنوز هم سطح بالایی از گفتگوها هست. چیز دیگری که در مورد گفتگو باید بگیم ارزش و اولویت گفتگوها هست. رو راست بگم من فکر میکنم همه ما در فرهنگ خودمون و این شامل زوجهای مسیحی هم میشه ارزش بالایی به این سطوح عمیق‌تر قائل نیستیم، چون که ما زمان، انرژی و مکان برقراری اون ارتباط رو اولویت بندی نمی کنیم. گفتگو کردن زمان میبره. اگر به صحبت کردن ارزش قائل نشید، برای اون وقت نمیذارید. یک بار چند زوج رو در مورد صحبت کردن به چالش کشیدم. ما بحثی داشتیم و من در مورد این صحبت میکردم که گفتگو کردن با هم رو در اولویت قرار بدیم. همسر یکی از زنان جراح بود و اون خانم گفت تنها راهی که من میتونم با همسرم گفتگو بکنم اینه که روی برانکار دراز بکشم که اون رو به طرف اتاق عمل میبرن و وقتی او میخواد ماسک رو روی صورتم بذاره اون موقع بهش میگم این من هستم، همسرت، بیا کمی صحبت کنیم، چون که او اصلا زمانی برای صحبت نمیذاره. این نشون میده که اون مرد ارزشی برای گفتگو کردن قائل نیست. خب اگر شما برای گفتگو ارزش قائل نباشید، یقینا صحبت هم نخواهید کرد. صحبت کردن زمان میخواد، انرژی میخواد و جسارت لازم داره. یکی از دلایلی که ما صحبت نمی کنیم اینه که خیلی خسته هستیم. میگیم خیلی خستم و ما فکر میکنیم قرار نیست که صحبت کردن هم انرژی ما رو بگیره. پس نمیخوایم برای اون انرژی صرف کنیم. ما برای هر چیز دیگری انرژی صرف میکنیم. از ساعت 6:30 یا 7:30 صبح ما برای چیزای انرژی صرف میکنیم که برامون مهمن و وقتی به خونه میرسیم و نوبت به صحبت کردن میرسه، ما به صحبت کردن ارزش قائل نیستیم که براش وقت و انرژی صرف کنیم. پاول تورینر در کتاب خودش به نام درک متقابل در فصل اول گفته برای درک همدیگر باید با هم گفتگو کنیم. در فصل دوم گفته صحبت کردن جسارت میخواد.
اگر میخواید واقعا صحبت کنید، صحبتی در سطح عمیق، اون جسارت میخواد. پس من پیشنهاد میکنم این رو به عنوان مقدمه موضوع در نظر بگیریم. ما باید برای گفتگو ارزش قائل باشیم که براش زمان بذاریم. باید اونقدر برای گفتگو ارزش قائل باشیم که براش انرژی صرف بکنیم و باید اونقدر برای گفتگو ارزش قائل باشیم که جسارت گفتگو داشته باشیم. سالها پیش من به خیلی ها مشاوره ازدواج میدادم. حدود 20 سال کارم همین بود. تمام وقتم صرف این نوع مشاوره ها میشد. در کنار اون من پروژه کوچک تحقیقاتی هم داشتم. بسیاری از زوجها در همون 5 دقیقه اول میگفتند که مشکل برقراری ارتباط دارن. در طی 10 سالی که من مشغول تحقیق بودم، از زوجها میپرسیدم آیا تا حالا گفتگوی خوبی با هم داشتید؟ تقریباً جواب همیشه بله بود. اکثر این زوجها هنوز ازدواج نکرده بودند که با همدیگر صحبت نمی‌کردند. اونها میگفتند بله، زمانهایی بوده که ما تمام شب رو صحبت می‌کردیم. در واقع وقتی تازه آشنا شده بودیم، اکثر شب‌ها تمام طول شب رو صحبت می‌کردیم. اکثر اونها همین جواب رو میدادن. ازشون میپرسیدم خب حالا چی؟ میگفتن نه، الان هیچ صحبتی نداریم. بعد از اون من به اونها مأموریتی میدادم. اگر مشکل برقراری ارتباط اونها این بود که دیگه صحبت نمیکردن، از اونها میخواستم که لیستی از دلایلی رو که با هم صحبت نمیکنن برام بنویسن و به اونها میگفتم صادقانه قول بدید که اون رو به طرف مقابل نشون ندید. اما یه لیست تهیه کنید و من هم قول میدم که اون رو به دیگری نشون ندم. اگر اونها نمیتونستند بدون عصبانیت صحبت کنند، من به اونها میگفتم لیستی از دلایلی رو که چرا در موقع صحبت کردن با همسرتون عصبانی میشید تهیه کنید. در طی 10 سال من اون لیست ها رو جمع میکردم و اونها رو مطالعه میکردم. اینجا 24 مورد از مشکلات رایج صحبت کردن از لیست هایی که مردم به من دادن تهیه کردم. اولا گاهی این زن بود که این رو میگفت و گاهی مرد و گاهی هر دوی اونها. بعضی از اونها بیشتر از طرف خانم‌ها بود و بعضی از اونها بیشتر از طرف آقایان. اما اینجا لیستی از رایج‌ترین مشکلات رو براتون تهیه کردم. دلیلی که چرا مردم نمیتونن با همسرشون صحبت کنن و یا نمیتونن بدون عصبانیت صحبت کنن در این 24 مورد اومده. اونها وقتی صحبت رو متوقف کردن که متوجه شدن همسرشون گوش نمیکنه. مثلا زن میگفته امروز بچه انگشت پاش رو گرفته بوده و این خانم خیلی برای این چیزها هیجان زده بود. اما همسرش اصلا توجهی نمیکرده. او از نظر ذهنی هنوز هم سر کارش بوده یا شاید سرش توی روزنامه بوده. خانم همچنان به صحبت درباره نوزاد ادامه داده و مرد همچنان سرش توی روزنامه بوده و هیچ توجهی نکرده. خب هیچ کس دلش نمیخواد وقتی بهش توجه نمیشه متکلم وحده باشه. به نظرم او هم مثل من مانند یک آدم ابله وراجی میکرده و همش حرف میزده و شوهرش حتی گوش نمیکرده. ببینید گوش نکردن چیز بسیار جدیه. این عدم علاقمندی رو نشون میده. مثل این میمونه که به زنش بگه من علاقه‌ای به تو و به بچه تو ندارم. خب اون موقع زن دیگه در مورد بچه و چیزهایی مثل اون صحبت نخواهد کرد. یا مرد بسیار مشغول بوده یا زن و به هیچ وجه در گفتگوها نقشی نداشتن. آیا خسته نمیشید که همیشه شما صحبت رو شروع کنید و شما ادامه بدید و طرف مقابل حتی یک کلمه هم نگه؟ اگر شما سوال نکنید هیچ گفتگویی نباشه، سکوت مطلق باشه. ببینید گفتیم که برقراری ارتباط یا گفتگو دادن و گرفتن هست. یکی از طرفین با خودش فکر میکنه خب همیشه من صحبت میکنم. او هرگز هیچی نمیگه. تنها کاری که او میکنه جواب دادنه. گفتگو مثل یک پل هست. شما نیمی از اون رو میسازید و تا وسط راه میایید و نیم دیگرش رو من خواهم ساخت. اما میبینید همیشه یک طرف پل رو ساخته و طرف مقابل هیچ نقشی نداشته. او هیچ وقت پیش قدمش رو صحبت نشده. هیچ اشتیاقی برای صحبت نشون نداده. او با سکوت تحقیرآمیزی واکنش نشون داده، اخم کرده، رنجیده، عصبانی شده. در لیستی که ما داشتیم چیزهایی مثل این زیاد بود. همسر من پرخاشگر هست. میدونید یک شخص پرخاشگر چی هست؟ سلیمان گفته زن ستیزجو مانند چکه هایی هست که در روز بارانی از سقف چکه میکنه. اون فقط صدای چک چکش میاد. خب زن ستیزجو چی هست؟ مرد ستیزجو چی هست؟ زن و مرد هر دو به یک اندازه در ستیزجویی ماهر هستند. معنیش اینه که
شما با هر چیزی که پیش میاد مخالفت میکنید. اگر بفهمید که طرف مقابل میخواد نظر جدیدی ارائه کنه، دلتون میخواد با او مخالفت کنید. میگید 15 تا دلیل بهت میدم که چرا با اون مخالفم. این باعث ستیزگری دائمی میشه. کتاب مقدس گفته که کارکنان کلیسا یا مشایخ نباید ستیزجو باشن. چرا؟ چون که شما دلتون نمیخواد جلسات هیئت امنا تا ساعت 3 صبح طول بکشه. اگر رهبران کلیسا با هر چیزی مخالفت بکنن، شما هرگز نخواهید توانست طبق برنامه تنظیمی پیش برید. خب صحبت کردن با شخص ستیزجو مثل جنایت هست. یه بار زوجی پیش من اومدن و زن میگفت که مرد شب جمعه با ماشین جدیدی به خانه رفته و از اون نظر نخواسته. ما با هم صحبت کردیم. از او پرسیدم چرا راجع به ماشین با او صحبت نکردی؟ او گفت راستش خیلی دلم میخواست، اما نمیخواستم که 50,000 دلیل بشنوم که چرا نباید ماشین جدید بخرم. زن میگفت او تازه از سر میز شام بلند شده بود و رفت بیرون و 3-4 ساعت بعد اومد. و وقتی نشست ازش پرسیدم آیا این کار درستی بود و او گفت بله. من از مرد پرسیدم میشه به ما بگی چرا؟ مرد گفت خب آخه اگه من به او میگفتم میخوام برم فوتبال تماشا کنم، او عصبانی میشد. منم به تماشای بازی رفتم و برگشتم خونه. او هنوزم از دست من عصبانیه. زن گفت این بار اولش نیست. در بعضی از این چیزها مردها بهتر از زنها هستند و در بعضی ها زنها بهتر از مردها. من فکر میکنم جالب اینه که مردها چقدر مستعد هستند که وقتی بچه‌ها چیزی میخوان به اونها بگن بله. اگر بچه‌ها میخوان کاری بکنن، مادرها غالباً میگن نه. به عبارت دیگه شما باید مردها رو قانع کنید که چرا میگید نه. احتمالاً پدرها همیشه میگن بله، اما شخص ستیزجو میتونه هم زن باشه هم مرد. بعد زوجهایی رو داشتیم که مشکل خیانت داشتن که چالش وحشتناکی برای یک ازدواج هست. امکان نداره اگر ریشه بدگمانی در یکی از طرفین باشه بشه به او کمک کرد. اگر زن 5 دقیقه دیر به خونه بیاد، شوهر میپرسه کجا بودی و این نوع چیزها مانند آواری روی برقراری ارتباط میریزن. حالا در تمام این مشکلات رایج من میدیدم که خودخواهی مشکل اصلی هست. تمام اینها اگر تجزیه تحلیلشون بکنید در ریشهشون به خودخواهی خواهید رسید. اونها به طرف مقابل متمرکز نیستن. اونها به خودشون تمرکز میکنن. به این دلیل که علاقه ندارن، به این دلیل که گوش نمیکنن، به این دلیل که به طرف مقابل اهمیتی نمیدن که روزش رو چطور گذرونده. همش به این دلیل که خودمحور هستن و البته میدونید که چاره تمام این مشکلات عدم خودخواهی و تمرکز بر طرف مقابل هست. ما زوجی رو در کلاسمون داریم که میخوان ناشناس بمونن. اخیراً اونها 50مین سالگرد ازدواجشون رو جشن گرفتن و در جشنشون کسی از اونها پرسید چطور تا به اینجا رسیدید؟ اونا گفتن ما به طرف مقابل تمرکز کردیم. قرار دادن طرف مقابل در مرکز کلید هست. اون به ازدواج شما دوام میبخشه. به این دلیله که شما میتونید 50 سال با هم زندگی کنید و دلتون میخواد 50 سال دیگه هم ادامه بدید. حالا نوع دیگری از مشکلات برقراری ارتباط هست که در این لیست اومده و دسته دیگری هستند که من به اونها مشکلات عملی میگم. اینها سبب انواع مشکلات در برقراری ارتباط میشن. اما چیزهای عملی هستند. مثل امتناع از وقت گذاشتن برای صحبت کردن. تلویزیون هم میتونه یک مشکل واقعی باشه. گفته میشه که زوجهای زیادی مشکلات برقراری ارتباط دارن. اما تا زمانی که تلویزیون خراب نشه، اونها متوجه نمیشن. وقتی تلویزیون خراب میشه و اونها 1 ماه بدون تلویزیون میمونن، اون وقت با خودشون میگن ما اصلا صحبت نمیکنیم. ما اصلا رابطه‌ای با هم نداریم. ما اصلا توانایی این کار رو نداریم. حتی نمیدونیم چطور باید صحبت کنیم. وقتی من شبان کلیسای کوچکی بودم، وقت داشتم که از نزدیک با مردم ملاقات کنم. یک شب به خانه‌ای دعوت شدم و این خانواده از سر میز شام مصیبت باری بلند شده بودند. پدر خانواده در یک مؤسسه بیمه کار میکرد و شبها بیرون میرفت. اکثر کار و فشار کاری او شبها بود و برای استراحت و تجدید اعصاب و برای خوردن شام به خونه می اومد. البته او تمام مدتی که در خانه بود با لباس مرتب و آماده برای انجام وظیفه سر میز می نشست. همسرش سر میز شام گفته بود از بانک تلفن زدن و گفتند اگر قسط‌های خونه رو ندیم خونه ما رو خواهند گرفت. و در همون لحظه بچه کوچک تمام غذا رو روی لباسش ریخته بود، بازوی پدرش رو گرفته و شروع کرده بود به گریه کردن.
مرد به کت و شلوار تمیز و زیبای خودش نگاه کرد و دید که تماماً چربی شده و یک دفعه از کوره در رفت. نزدیک بود میز رو برگردونه. او در حالی که مشغول سیگار کشیدن بود، ناگهان شبان دوست داشتنی ریزه میزه چشم قهوه‌ای وارد میشه. چیزی که ما با همدیگه متوجه شدیم این بود که اونها یک عامل عملی رو در برقراری ارتباط نادیده گرفته بودن. ما به این عامل زمان و مکان میگیم. انواع مختلفی از برقراری ارتباط در حضور بچه‌ها وجود داره و باید زمان و مکان مناسبی برای این نوع ارتباطات باشه. این زمان و مکان مناسبی برای صحبت سر میز شام نبود. اون گفتگویی بود که باید انجام میشد. اما اونجا میز شام بود. وقتی اونجا شما در مورد این واقعیت صحبت میکنید که بانک میخواد خونه شما رو مصادره کنه، این صحبتیه که بچه‌ها واقعا نباید بشنون. و باید بگم که این خانم زمان مناسبی رو برای این صحبت انتخاب نکرده بود. هم زمان و هم مکان برای این صحبت نامناسب بوده. حالا استدلالش هم این بوده که ما هیچ زمان مناسبی نداریم. مکانی نداریم. چون که او نمیخواد در مورد این چیزها صحبت بکنه. البته این هم حقیقتی بود. باید زمان و مکانی برای صحبت باشه. اما نادیده گرفتن عامل زمان و مکان فقط یک برهم زننده عملی ارتباطات هست. چیزی به نام رفتارهای برقراری ارتباط داریم. رفتارهای برقراری ارتباط رو میتوان یاد گرفت. میتونید اونها رو از مادرتون یاد بگیرید، از پدرتون یاد بگیرید و چیزی هم به نام زن قرقرو وجود داره. البته شوهران قرقرو هم داریم. همه مشکلاتی که گفتیم دو جانبه هستند، هم در زنان هم در مردان. اگر یادتون باشه در اون مجسمه چوبی که گفتیم با حلقه هایی به هم وصل شده بودن، همه حلقه ها جفت بودن. همه اینها دو جانبه هست. اما شما میتونید به بعضی از رفتارها در برقراری ارتباط عادت کنید، مثل غر زدن یا پرخاشگری یا هر چیز دیگری. خب در ارتباطات به نظر میرسه که شما این شانس رو دارید که شروع کنید. شما شیفته همسرتون هستید، عاشق او هستید و صحبت رو شروع میکنید و به خوبی پایان میبرید. اما به مرور زمان بعضی از این عادتها رو در خودتون پرورش میدید و برخی از اونها فقط از روی عادت هستند، مثل غر زدن، پرخاش کردن یا این قبیل چیزها. گاهی مشکل عملی برقراری ارتباط امتناع از درک نیاز همسرتون به داشتن زمان تنهایی هست. این تأثیری بر روی صمیمیت شما نداره و گاهی باید هر دو طرف زمانهای خلوت داشته باشن. از اینکه همسرتون یا خودتون نیاز به تنهایی دارید وحشت نکنید، چون که هنوز عرصه هایی هستند که در اونها ما دو نفر هستیم. هنوز یکی نشدیم. من فکر میکنم این مشکلات عملی فقط با درخواست حکمت از خدا قابل حل هستند. یکی از آیات مورد علاقه من در یعقوب باب 1 آیه 5 هست که میگه هر کدام از شما که حکمت ندارد از خدا بطلبد. من هرچه سنم بالاتر میره بیشتر این دعا رو میکنم. همیشه میبینم که نیاز دارم به خدا بگم من نمیدونم چی کار کنم. من به حکمت تو نیاز دارم. تو گفتی که اون رو بطلبم. تو گفتی که اون رو از ما دریغ نمی کنی. پس من میطلبم. و گاهی تعجب میکنم که او چطور حکمتی رو که من نیاز دارم به من عطا میکنه. همینطور مشکلات فیزیکی برقراری ارتباط هم هست. من فکر میکنم ما نباید اهمیت عامل فیزیکی رو در برقراری ارتباطاتمون نادیده بگیریم. مثلا اگر همیشه زمان گفتگوی شما در نیمه شب باشه و هر دوی شما روز پرکاری رو پشت سر گذاشته باشید، این میتونه بر گفتگوهای شما تأثیر بذاره. وقتی هر دوی شما خسته هستید، نمیتونید به بهترین وجه با هم گفتگو کنید. وقتی یکی از شما بیمار هستید، آیا فکر نمی کنید که این بر گفتگوهای شما تأثیر میذاره؟ اگر شما شوهر حکیمی باشید، فکر میکنم باید بدونید که حتما تأثیر میذاره. من زوجی رو میشناختم که اصلا نمیشد با خانم صحبت کرد. قرار بود گوش او جراحی بشه چون تشخیص داده بودن که سرطان تمام گوشش رو گرفته و این باعث شده بود اختلالی در عواطف او به وجود بیاد که بودن با او رو بسیار مشکل کرده بود. این یک عامل فیزیکی در رابطه اونها بود. اگر همسر شما افسرده هست، آیا فکر نمی کنید که این بر رابطه شما تأثیر میذاره؟ امکان داره شوهر و یا زن نخوان به یک آهنگ تکنوازی گوش کنن. اگر هر کدام از شما مریض باشید و یک جراحی رو پشت سر گذاشته باشید، آیا توجه کردید که چقدر دوست دارید راجع به جراحیتون با دیگران صحبت بکنید؟ توی اصطلاح روانشناسی به این عقده شهید نمایی میگن.
اما حتما توجه کردید که کسی هم به این جور چیزها علاقمند نیست. من سالها پیش وقتی بیمار بودم اینو یاد گرفتم. مردم از من میپرسیدن حالم چطوره و من متوجه شدم که اونها اصلاً گوش نمیکنن. من میگفتم عالی، خارق العاده، باور نکردنیه و بعد میدیدم که هیچ کس نمیخواد به چنین صحبت طولانی در مورد سلامتی من گوش کنه. هیچ کس نمیخواد چنین چیزهایی رو بشنوه. خب این هم میتونه عاملی فیزیکی در برقراری ارتباط باشه. دنبال این بحث رو در قسمت بعدی براتون خواهم گفت. خب بحثمون رو در مورد ابزارهایی برای حفظ یگانگی ادامه میدیم. خب در قسمت قبلی گفتیم که یکی از چیزهایی که باعث مشکل در برقراری ارتباط میشه عاملی هست به نام عقده شهید نمایی. معمولاً افرادی هستند که وقتی بیمار میشن یا عمل جراحی رو پشت سر میذارن دوست دارن که در مورد این صحبت کنند و گفتیم که مردم معمولاً دوست ندارن چنین چیزهایی رو بشنون. حالا میرسیم به عوامل روانشناسی در برقراری ارتباط. البته بگم که من روانشناس نیستم، اگرچه در دانشکده درس‌های روانشناسی هم خوندم، اما چیزی داریم به نام بیماری روانی و چیزی داریم به نام مشکلات روانشناسی. اگر شما با کسی که مشکلات روانشناسی داره ازدواج کردید و یا خودتون مشکلات روانشناسی دارید، خودتون رو گول نزنید. این مشکلات بر روابط شما تأثیر میذارن. در این لیست مشکلات برقراری ارتباطات چیزهای زیادی از این قبیل مطرح شده، مثل اینکه اگر همسر شما افسرده هست، این بر ارتباطات شما تأثیر خواهد گذاشت. اگر عصبانی هستید، همونطور که گفتم خود من در اوایل ازدواجم عصبانی بودم. باور کنید که این بر گفتگوهای شما تأثیر خواهد گذاشت. اگر کسی از خودش عصبانی میشه، این چیزی واقعی هست. در کتاب مقدس همین رو میبینید. این همون کاری بود که قائن کرد. وقتی خدا به او گفت که خودش و هدیه‌اش مورد قبول خدا واقع نشده، او بیرون رفت و هابیل رو زد و کشت. حالا چرا او هابیل رو کشت؟ هابیل کاری به او نکرده بود. من معتقدم که قائن از دست خودش عصبانی بود و این عصبانیت رو سر هابیل خالی کرد. به همین دلیل وقتی خدا نزد او آمد، از او پرسید اگر کاری که درست بود می‌کردی، آیا مورد قبول واقع نمی‌شدی؟ و اگر تو کار درست رو انجام ندی که مورد قبول واقع بشی، این تو رو نابود خواهد کرد. خیلی از مردم توی زندگی‌هاشون هابیل رو می‌کشن، چون که خشم خودشون رو نسبت به خودشون سر دیگران خالی می‌کنن. خب اگر شما با چنین کسی ازدواج کرده باشید، این بر گفتگوهای شما تأثیر خواهد گذاشت. اگر همسر شما احساس ناامنی داره، ناآزموده، نامطمئن، تهاجمی و تهدید کننده هست، گفتگو با چنین کسی بسیار سخت هست. اگر این اشخاص نه تنها از خود عصبانی هستند، بلکه این عصبانیت به جایی میرسه که با خودشون در ستیز هستند و این ستیزگری تا جایی میرسه که خودشون رو نابود میکنن، این دقیقاً همون کاریه که افراد الکلی میکنن. اونها خودشون رو نابود میکنن و معمولاً در ریشه اون شما عصبانیت از خود یا ستیز با خود رو خواهید دید که منجر به نابودی خودشون میشه. من مدتها روی خانواده انسانی مطالعه میکردم و در زمینه‌های مختلفی از طبیعت انسانی سررشته دارم. کسانی که خودشون رو نابود میکنن، اونها بالاخره اگر سعی کنید با اونها دوستی کنید، شما رو رد میکنن و وقتی در رنجاندن شما موفق شدن، تا جایی که شما از اونها دست کشیدید، رو به کس دیگری میکنند و میگن ببینید این هم یک نفر دیگه که فکر میکنه من خوب نیستم. پس میبینید که من واقعا خوب نیستم. من خیلی ها رو میشناختم که این کارو میکردن. زنی بود که این کارو میکرد و من نزد خدا عهد کردم که به هر حال او رو محبت کنم. من سالها شغل خوبی نداشتم. من تنها کسی بودم که او توی این دنیا داشت. او منو خیلی پس زد. او چیزهای زشتی در مورد یکی از دوستان خوب من گفت و من از دست او عصبانی شدم. به او گفتم میدونی که یک کلمه از حرفای تو حقیقت نداره. شاید باور نکنید، این یک انفجار بود. ما مجبور بودیم توی یک ماشین با همدیگه به کلیسا بریم و هر کدوم از پنجره به بیرون نگاه می‌کردیم. این واقعاً یک فاجعه بود و تنها کاری که او کردیم بود که گفت می‌بینی حتی او هم فکر می‌کنه من آدم خوبی نیستم. من تعجب می‌کنم که مردم چطور می‌تونن این کارو بکنن. خب اگر شما با چنین کسی ازدواج کردید، اگر همسرتون چنین مشکلی داره، اگر شما این عوامل روانشناسی رو در اونها می‌بینید،
باید این رو درک کنید تا زمانی که اونها از این مشکلاتشون خلاص نشدن، همونطوری که در ابتدا گفتیم، اگر هر دو طرف مشکل دارن و یا یکی از طرفین مشکل دارن، تا زمانی که کمک نگیرن و از این مشکل خلاص نشن، اونها والدین خوبی نخواهند بود. اگر یکی از طرفین بیمار باشن، شراکت بین این دو نفر بیمارگونه خواهد بود. حالا اگر شما با شخص مشکلداری ازدواج کردید، آیاتی هست که نشون میده شما چطور از پس زندگی با چنین شخص مشکلداری بر بیایید. من بارها این رو موعظه کردم. یک بار اعلام کردم که میخوام در مورد نحوه زندگی کردن با افراد مشکلدار موعظه کنم. اون روز جمعیت زیادی در اون جلسه حاضر شدن. اما هر کسی که به جلسه آمده بود فکر میکرد که طرف مقابلش مشکل داره. این واقعا خیلی جالبه. من فکر میکنم همه ما به نوعی با افراد مشکلدار زندگی میکنیم. اما اگر شما با یکی از این اشخاصی که واقعا مشکل دارن زندگی میکنید، پس به این نصیحت پولس رسول که به تیموتائوس داده گوش کنید. او میگه به مباحثات احمقانه و جاهلانه کاری نداشته باش. زیرا میدانی که به نظامی انجامد. خادم خداوند نباید نزاع کند، بلکه باید نسبت به همه مهربان و معلمی توانا و در سختی‌ها صبور باشد و مخالفان خود را با ملایمت اصلاح کند. شاید خدا اجازه دهد که آنها توبه کنند و حقیقت را بشناسند. به این وسیله به خود خواهند آمد و از دام ابلیس که آنان را گرفتار ساخته و به اطاعت اراده خیش وادار کرده است، خواهند گریخت. این بسیار عمیق است. اون در دوم تیموتائوس 2 هست. 4 آیه آخر. چیزی که این آیات میگن اینه که اگر با چنین شخص مشکلداری ازدواج کردید، چنین به نظر میرسه که اونها اسیر شیطان هستند. اونها در سیاهچال شیطان هستند و شما نمیتونید اونها رو خارج کنید. فقط خدا میتونه اونها رو آزاد کنه. اما کاری هست که شما میتونید انجام بدید. شما میتونید در ثمرات روح بمونید. 3 تا از ثمرات روح هستند که اینجا به اونها اشاره شده. ملایمت، صبوری و مهربانی. همه اینها ثمرات روح هستند و چیزهای خارق‌العاده‌ای هستند. و اگر شما در این ثمرات روح بمونید، این در رو برای خدا باز میکنه و برای شیطان میبنده و به شما فرصتی میده که توجه اونها رو جلب کنید و بعد حقیقتی رو که میتونه اونها رو آزاد کنه در مقابل اونها قرار بدید. حالا وقتی به اون مرحله رسیدید که بگید من نمیتونم تو میتونی، چون که او میگه خدای لایتناهی ممکنه به اونها روح توبه بده که به حقیقت اقرار کنند. ببینید این بر عهده شما نیست که به حقیقت اقرار کنید، بلکه بر عهده اونهاست. و اگر خدا به اونها روح توبه بده و اونها به حقیقت اقرار کنند، اگر خدا روح توبه رو به اونها بده و اونها بپذیرند و دریافت کنند، بعد او میگه اونها از چنگال شریر آزاد خواهند شد. اینجا حقیقت بسیار عمیقی هم هست. اونجایی که میگه مشکل اونها اینه که با خودشون مخالفت می‌ورزن. کلمه خود در اینجا به معنی فردیت است. منحصر به فرد بودن هر شخصی که او را از دیگران متمایز میکنه. اونها با این فردیت مخالفت میکنن. اونها با اراده خدا برای زندگی‌هاشون مخالفت میکنن. اما اگر شما در ثمرات روح بمونید و اجازه بدید خدا به این ترتیب توسط شما کار کنه، اون موقع اونها خودشون رو از چنگال شیطان آزاد خواهند کرد. شما به این ترتیب میتونید با کسی که مشکل روانشناسی داره زندگی کنید. این مشکلات گفتگوها و روابط شما رو مختل میکنه. یک راه ساده دیگه هم میتونه دعا کردن باشه. همون دعایی که عیسی بر روی صلیب دعا کرد. پدر اونها رو ببخش. اونها نمیدونن چی کار میکنن. بهش فکر کنید. عیسی از روی صلیب برای دشمنانش این دعا رو کرد. حالا اگر عیسی برای دشمنانش این دعا رو کرده، شما فکر میکنید نمیتونید این رو برای همسرتون دعا کنید؟ اگر اونها مسئول کاری که میکنن نیستن، چون که مشکلات واقعی عمیق دارن، خب اون موقع شاید این دعا برای شما معجزاتی به بار بیاره. پدر او رو ببخش چون اون نمیدونه چی کار میکنه. اگر همسر شما فکر میکنه ناپلئون هست، سعی نکنید به کتاب‌های تاریخ مراجعه کنید تا او رو متقاعد کنید که ناپلئون نیست. منظورم اینه که این راهی نیست که بتونید مشکلتون رو حل کنید. فقط خدا میتونه چنین مشکلی رو حل کنه. پس شما فقط در ثمرات روح بمونید و دعا کنید که خدا با او ملاقات کنه. چون که همه میدونیم که خدا بزرگتر از هر مشکلی هست. این چیز لاینحلی نیست. آیات زیادی در کتاب مقدس هست که
به ما میگه که چطور این کار رو بکنیم. دوباره همونطور که گفتیم شما باید همیشه این احتمال رو در نظر داشته باشید که شما میتونید کسی باشید که اون مشکل رو داره و بنابراین شما باید به نصیحت عیسی در 5 آیه اول متی 7 گوش کنید که گفته اول چوب رو از چشم خودت در بیار تا بتوانی خوب ببینی و به همسرت کمک کنی که پر کاه رو از چشمش در بیاره. حالا آیه دیگری در راستای همین آیه در اول تیموتائوس باب 4 آیه 16 هست که میگه مراقب خود و تعالیمت باش و در انجام این کارها همیشه کوشش کن، چون به این وسیله هم خود و هم آنانی را که به تو گوش میدهند نجات خواهی داد. شما میتونید اون رو در ازدواجتون اینطور به کار بگیرید. اگر شما وارد کلام بشید و کلام وارد شما بشه و اون رو برای خودتون به کار بگیرید، اون موقع نجات رو تجربه خواهید کرد و بعد وسیله‌ای خواهید شد برای نجات اون شخص مشکل دار که با او زندگی میکنید. حالا در خاتمه میخوام کمی در مورد برقراری ارتباط به عنوان یک خانواده صحبت کنم. وقتی که به بحث سرپرستی رسیدیم به طور مشروح در این باره صحبت خواهیم کرد. اما اگر شما خانواده‌ای با فرزندان هستید، مسئله برقراری ارتباط فقط به شما و همسرتون محدود نمیشه. من معتقدم مهمه که به این واقعیت اقرار کنیم که در خانواده‌های مانند خانواده‌های ما مثلا تفاوت‌هایی هست که ما باید در الگوی گفتگوهامون ملاحظه کنیم و باید زمان درست رو برای گفتگوهای مختلف اولویت بندی کنیم. به این دلیل که شما قبل از ازدواج باید برای ازدواجتون مدتی طولانی دعا کنید و برای بچه دار شدن باید پیشاپیش برای زمانش دعا کنید. چون که وقتی بفهمید که چه مسئولیتی دارید، این واقعاً تعهد بزرگیه. ما در خانواده خودمون انواع مختلف ارتباطات رو داریم که از این قرار هستند: ارتباط بین زن و شوهر، پدر و مادر. گفتگوهای پدر و مادر معمولاً سر میز غذا انجام میشه. ما قبلا اشتباه میکردیم وقتی برای صرف شام و وقت گذاشتن با همدیگر به عنوان زن و شوهر بیرون میرفتیم، بعد متوجه میشدیم که داریم در مورد بچه‌ها جر و بحث میکنیم. اما بعد فهمیدیم که این یک فاجعه است که ما زمانی رو که به زن و شوهر اختصاص داره تبدیل به صحبت‌های پای میز غذا کردیم. مشکلاتی که در مورد بچه‌ها هست مربوط به صحبت‌های بین پدر و مادر هست. چون که این دو نوع گفتگوی مختلف هست. نباید اونها رو با هم قاطی کنیم. اما ما توی خونمون گفتگوی بین والدین و همه فرزندان رو همزمان هم داریم. البته این فقط در مورد مطالب روزانه هست. بعد گفتگوی بین پدر و همه فرزندان رو داریم. زمانهایی بوده که من فکر کردم که لازمه همه بچه‌ها رو با هم جمع کنم و بدون حضور مادرشون با اونها گفتگو بکنم. مخصوصا اگر اونها اونطور که باید رفتار خوبی با مادرشون نداشتن. بعد من گفتگویی با بچه‌ها دارم که اونها از مسائلی که ناراحت هستن صحبت کنن و من این رو به دل نمیگیرم. همسر من نمیتونه اینجور مواقع طاقت بیاره. او از پس این بر نمیاد. پس معمولاً من بچه‌ها رو بیرون میبرم تا با اونها به طور واضح درباره مسائلی که ناراحت هستن صحبت بکنم. من فکر میکنم برای یک پدر خیلی مهمه که با بچه‌هاش وقت داشته باشه و خوبه که مادر هم بدون حضور پدر با بچه‌ها وقت داشته باشه. ما جلسات مختلفی داشتیم. پدر با 2 پسر و مادر با 2 پسر، مادر با 3 دختر و پدر با 3 دختر، پدر با پسر بزرگ، پدر با پسر کوچک. من فکر میکنم پسرهای ما خیلی با هم فرق دارن. من شبهای جداگانه‌ای با هر کدوم از پسرها داشتم. بعد خیلی دوست داشتم که با دخترهام قرار بذارم و اونها هنوز همین رو به یاد میارن. من با 3 دخترم بیرون میرفتم و بعد همسرم رو هم تشویق میکردم که همون کار رو بکنه. و بعد با تمام خواهر و برادرها هم قرار میذاشتیم. ما اون موقع دوست داشتیم فقط گوش کنیم. ما دوست داشتیم که اونها بدون حضور ما هم با هم وقت بگذرن. به این ترتیب ما روی هم رفته شاید نزدیک 30 نوع ارتباط متفاوت در خانه داشتیم. حالا به نظر من پر اهمیت ترین ارتباط در بین همه اینها ارتباط بین زن و شوهر هست. شاید این قابل بحث باشه. اخیراً وقتی همه بچه‌های ما با 5 نوه ما به دیدن ما اومده بودن، نمیتونستم همسرمو پیدا کنم. پسرم به اتاق من اومد و من از او پرسیدم مادرت کجاست؟ و او گفت او کاملا سرگرمه. او با نوه‌هاش مشغوله. من گفتم این وسط کی از همه مهمتره؟ او گفت نپرس. خب میدونی این جای بحث داره.
اگر شما در وضعیتی قرار می گرفتید که باید انتخاب می کردید یا فرزندتون یا شوهرتون رو نجات بدید، فکر می کنید کدوم رو نجات می دادید؟ من فکر نمی کردم بخوام جوابشو بدونم. ببینید، محبت مادرانه چیز بسیار قوی هست. اما من حداقل 2 دلیل دارم که میگم مهمترین رابطه و قویترین رابطه، رابطه بین زن و شوهر هست. بعد نوع دیگری از گفتگو هم هست. آیا در مورد اون مرد شنیدید که گفته چطور میتونید به همسرتون بگید که رئیس و تمام همکارانتون رو برای شام به خانه دعوت کردی؟ و اون مرد جواب داد این درست مثل بغل کردن یک جوجه تیغیه، خیلی با دقت. باید کاملا با ملاحظه و با دقت به او بگید. خب چطور میشه جوجه تیغی رو بغل کرد؟ ببینید، وقتی گفتیم مکالمه کردن، دادن و گرفتن اطلاعات و یا پیغام و یا هر چیز دیگری هست، حالا که این چیزی 2 طرفه هست، وقتی چیزی میدید باید دید که طرف مقابل اون رو چطور دریافت میکنه. وقتی گفتگو میکنید این جسارت میخواد، چون که گاهی حقیقت واقعا گزنده است. پس باید تصمیم بگیرید که یا گفتگو نکنید و دور بشید، یا خطر نیش خوردن رو بپذیرید و نزدیک تر بشید و جوجه تیغی رو بغل کنید. این با متن من جور در میاد. در چرخه معمولی زندگی بعضی ها میگن ما میتونیم زندگیمون رو مانند کیک به 3 قطعه جدا کنیم. یک قطعه از زندگی ما صرف پرورش یافتن و تعلیم گرفتن از والدینمون میشه و 1/3 بعدی رو صرف پرورش دادن فرزندانمون به همراه همسرمون میکنیم و 1/3 بقیه رو که آشیانه خالی شده به تنهایی زندگی میکنیم. حالا منظور از اینه که شما 2/3 از زندگیتون رو با همسرتون خواهید گذرون. پس گفتگو و ارتباطی که واقعاً لازم روش کار بکنید همین یکیه. چون که بعد از رفتن بچه‌ها همسران هستند که با هم میمونن. به همین خاطر من معتقدم که ارتباط زن و شوهر مهمترین ارتباط‌ها هست. چون اگر رابطه بین زن و شوهر آسیب ببینن، بقیه روابط به شدت آسیب خواهند دید. اما من فکر میکنم مهمه که بفهمیم رابطه زن و شوهر از این نظر هم اهمیت داره. چون که شما میخواهید 2/3 زندگی خودتون رو در چرخه معمولی حیات با همسرتون زندگی کنید. من متاسفم که بگم بسیاری از مردم اشتباه میکنن و در حالی که بچه‌ها رو پرورش میدن، به جای اهمیت دادن به همدیگر بچه‌ها رو در اولویت قرار میدن. حالا از نظر من و همسرم کلمه مؤثر بیشتر کلمه ازدواج نیست، بلکه رابطه متقابل هست. و تا زمانی که تفاهم متقابل هست، میتونید از پس خیلی چیزها بر بیایید. ما همیشه با هم توافق میکنیم بچه‌ها رو در اولویت قرار بدیم. او همیشه گفته اگر وقت محدودی داری، اون رو به بچه‌ها اختصاص بده. و او هم اگر انرژی محدودی داره، من هم ناراحت نمیشم که او اون رو به بچه‌ها اختصاص بده. ما هر دو روی این توافق کردیم، اما این میتونه خیلی خطرناک باشه، چون در حالی که بچه‌ها بزرگ میشن، اگر شما روابط خودتون رو نادیده بگیرید که غالباً هم همینطور میشه، وقتی بچه‌ها سر زندگی خودشون رفتن، به هم دیگر نگاه میکنید و میبینید هیچ رابطه‌ای با هم ندارید و میفهمید که هیچ رابطه و زناشویی درستی ندارید. شاید تعجب بکنید اگر بدونید که اکثر طلاق‌ها بعد از سر و سامان گرفتن بچه‌ها پیش میاد. چون که در طی سالیان دراز ما روی رابطه خودمون کار نمی‌کنیم و بچه‌ها رو در اولویت قرار میدیم. فقط بچه‌ها و حالا اونها رفتن. من زنان زیادی رو میشناسم که میگفتن من دیگه خسته شدم، از پا در اومدم. بچه‌ها رفتن و پشت سرشونم نگاه نمی‌کنن. حالا من چیکار باید بکنم؟ من با همسرم هیچ رابطه‌ای نداریم. هیچ گفتگوی مشترکی با هم نداریم. حالا چیکار باید بکنیم؟ به همین دلیله که گفتم خیلی مهمه که روی رابطه زناشوییتون کار کنید و همونطور که در ابتدا گفتم برقراری ارتباط چیزی هست که به شما ابزاری میده تا بتونید اتحاد و یگانگی رو در ازدواج خودتون حفظ کنید. پس به همین دلیلی که باید روی صحبت کردن خیلی تمرکز کنید. در خاتمه باید بگم خیلی سخت هست که ما بتونیم بعضی از این حلقه ها رو تقویت بکنیم و اونها رو یکی بکنیم. اگر شما با هم سازگاری ندارید، اگر ضریب هوشی یکی از ما 140 و دیگری 85 هست، این تغییر نخواهد کرد. شما باید خیلی از چیزها رو بپذیرید. اما برقراری ارتباط چیزی هست که شما میتونید روش کار بکنید. اگر واقعاً مایل باشید
کتاب‌های بسیار عالی در این زمینه نوشته شده که میتونه اطلاعاتی مفید و سازنده در این زمینه به شما بده. و اگر روی برقراری ارتباطتون کار بکنید، میتونید ابزاری به دست بیارید که در تمام جنبه‌های روابط شما کار میکنه. من صحبت‌های بیشتری در زمینه گفتگوهای خانوادگی دارم، اما اونها رو به جلسه بعد موکول میکنم. خدا نگهدار. دوستان، گفتگو چیزیه که شما اگه واقعاً بخواید میتونید شخصاً در موردش کاری بکنید. کتابای فوق‌العاده‌ای در این مورد نوشته شده و اطلاعات زیادی در این مورد هست که میتونید از اونها استفاده کنید و اگه بر روی گفتگوهاتون کار کنید، اون وقت ابزاری به دست خواهید آورد که میتونه در کل رابطه ازدواجتون کار کنه. در درس بعدی نظریات بیشتری در مورد گفتگو و روابط خانواده رو با شما در میون خواهیم گذاشت.